نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی. امروز میایم یک سریز جدید را آغاز میکنیم که سریز ما سریز MySQL و یا هم MySQL هست که در قدم نخست میایم میخوانیم که MySQL چی هست. اگر بیایم MySQL را تعریف کنیم، MySQL is an open source relational database management system RDBMS that allows you to store, manage and retrieve data. It's widely used for various applications, for small-scale websites to large enterprise systems, due to its reliability, scalability, and easy of use. خب تعریف MySQL قسم است که MySQL یک دیتابیس ریلیشنال دیتابیس منیجمنت سیستم هست که فری می باشه، یعنی رایگان هست و ریلیشنال دیتابیس به این خاطر برش گفته میشه که تیبل ها در این نوع دیتابیس میتونه با یکدیگر ریلیشنشیپ داشته باشن و این بر شما قابلیت پذیر میده که شما دیتایتان ذخیره کنین، منیج کنین و یا هم ریتریو کنین. ریتریو هدفش است که دیتایتان از این دیتابیس اخذ کنین و یا هم بگیرید. و این بسیار استفاده میشه در وبسایت های خرد و همچنان در اپلیکیشن های بسیار بزرگ. و این به خاطر از اینکه ریلایبیلیتی داره، یعنی موثریت داره، اسکیلبیلیتی داره، یعنی به این معنی که قابلیت پذیری داره که کلان شه و اگر وبسایت آن هر چقدر کلان میشه شما میدونید که دیتابیس هم کلانتر بکنید و همچنان قابلیت استفاده از این بسیار زیاد آسان هسته. خب به خاطر از اینکه ما از MySQL استفاده کنیم باید بعضی از چیزها را اینستال کنیم. ما MySQL به خاطر وب بیشتر استفاده میکنیم که ما در لاراول، در PHP و همچنان در تمام فریمورک ها و یا هم پروگرامینگ لنگویج ها ما میتونیم از MySQL به خاطر دیتابیس خود استفاده کنیم. خب ما میایم این قسمت به خاطر از اینکه ما بتونم MySQL استفاده کنم طریقه های مختلفه هست که ما میتونیم از طریق بش انستالش کنیم یا هم میتونیم از طریق سافتیر MySQL استفاده کنیم، اما ما بیشتر با خاطر PHP استفاده میکنیم. میایم ما زمپ انستال میکنیم که در زمپ PHP و MySQL هر دویش یک جای میآید. شما در گوگل که رفتین زمپ سرچ کنین و بعد در قسمت دانلود بیاین. در قسمت اگر اپراتینگ سیستم شما ویندوز هست شما میتونید با ویندوز دانلود کنین که اینجا PHP ورژن های مختلف است که این لیتست PHP ورژن است، شما میتونید را دانلود کنین. اگر لینکس دارین شما میتونید به خاطر لینکس دانلودش کنین و اگر مک دارین، کامپیوترهای اپل دارین، شما میتونید که از این قسمت ایرا دانلود کنین. بعد از اون که دانلود کردین پروسه اینستالیشنش چه رقم هست که شما میایید ستاپ کلیک میکنین و بعد از اون یس قسمت اوکی میکنین، بعد از اون نکست همین رقم نکست تا ای که شما به بخش اینستالیشنش فینیش کردین. بعد از اون که اینستالیشنش خلاص شد شما زمپ باز میکنین و این قسمت MySQL و اپاچی را رن میکنین که وقتی که شما رنش کردین این رقم اردوش ثبت شد و پورتایش نشان داد. بعد از اون MySQL و اپاچی به شما رن شد. وقتی که رن شد شما میایین چی میکنین که خود MySQL چگونه باز میکنین توسط PHP MyAdmin میایین نوشته میکنین localhost/PHP MyAdmin و این انتر میکنین. خب وقتی که localhost/PHP MyAdmin باز کردین بر شما خود PHP MyAdmin اینترفیسش رو باز میکنه. در این قسمت شما تمام دیتابیس هایی رو میبینین که ما قبلا کرییت کردیم و اگر در قسمت دیتابیس بیم کلیک کنیم اینجا هم تمام دیتابیس های ما رو نشان میده که ما اینجا به خاطر تستینگ بعضی از دیتابیس ها رو کرییت کردیم. خب در قدم نخست ما ایره میخوایم یاد بگیریم که چگونه ما میتونیم در MySQL دیتابیس جور کنیم. دیتابیس رو به خاطر از جور میکنیم که ما در داخل از اون تیبل ها بسازیم و در داخل تیبل ها دیتایی را که ما ضرورت داریم ذخیره کنیم در او باید بسازیم. در قسمت دیتابیس میایم و اینجا نام دیتابیس نوشته میکنیم به خاطر از اینکه دیتابیس برای ما کرییت شود. اما در خود MySQL هم ما میتونیم از طریق اینترفیس PHP MyAdmin دیتابیس کرییت کنیم و هم از قسمت SQL میتونیم این کار کنیم. که SQL چی هست؟ SQL که هست یک استاندارد لنگویج هست که به خاطر نوشته کردن کیوری های MySQL و دیگر دیتابیس های استفاده میشه. که این قسمت ما هر کیوری را که بخوایم نوشته کنیم میخوایم هر کیوری که بخوایم نوشته کنیم را نوشته میکنیم و قسمت رن و یا هم گو کلیک میکنیم که او اکزیکیوت شود یا هم رن شود که باعث میشه که توسط کیوری ها ما بتونیم که دیتابیس کرییت کنیم، تیبل ها کرییت کنیم، تمام قوانین را که ما میخوایم سر یک تیبل خود اپلای کنیم او از طریق SQL کیوری ها ما انجام داده میتونیم. این قسمت دیگه یوزر اکانتس هست که تمام یوزرهایی را که به این
دیتابیس اکسس داره نشان میده. اکسپورت هست که اگر شما مکمل دیتابیس دانه میخواین انتقال بدین به کامپیوتر دیگه، شما از قسمت اکسپورت میتونید اکسپورت کنین و از قسمت امپورت در کامپیوتر دیگه میتونید امپورت کنین. دیگه قسمت ستینگ هست، بعضی چیزهای دیگه هست که باز بعداً میخوانیم و اینا قدر ضرورت هم پیدا نمیکنه که ما ازش استفاده کنیم. خب بازم تا جای ضرورت میخوانیمش. خب در قدم نخست اینجا میخوانیم که چطور ما میتونیم یک دیتابیس کرییت کنیم. در قسمت دیتابیس که آمدیم اینجا نام خود دیتابیس ما رو نوشته میکنیم به هر نامی که مثلا میخوایم دیتابیس جور کنیم. مثلا ما میخوایم به نام مای دیتابیس یک دیتابیس جور کنم و یک قسمت بالای بتن کرییت کلیک میکنم. حالا ببینید اینجا به نام مای دیتابیس یک دیتابیس کرییت شده، اما این دیتابیس هیچ استراکچر و یا هم تیبل نداره. ببینید نوشته است no tables found in database. و یک قسمت ای هم کیوری ها یعنی SQL داره که هر کیوری را که رن کنین در خود اینمی دیتابیس او اکزیکیوت میشه. اما اگر اینجا در خود پیش ببرین اینجا وقتی که رن کنین این تمام دیتابیس ها را مد نظر میگیره. خب این را فهمیدیم که چطور ما دیتابیس جور کرده میتونیم که اگر ما بیایم اینجا سرچ مای دیتابیس سرچ کنیم ببینین این دیتابیس وجود داره. خب یک طریقش خوبی بود که ما میتونستیم دیتابیس کرییت کنیم. دیگه طریقش چی است؟ اگر ما بیایم اینمی دیتابیس خود پس دیلیت کنم، از اینجا میایم و پس اینو دیلیت میکنیم. خب دیلیتش نمیکنیم چون که اینجا دیتابیس زیاد است، پیدا کردن نمیتونیمش. میایم از اینجا چی میکنم که اول یک دیتابیس کرییت میکنم. میگم که توسط کیورد کرییت دیتابیس میگم جور که یک دیتابیس به نام چی؟ من مثلا میگم به نام مای دیتابیس، چون که یک دانه دیتابیس مای دیتابیس داریم. میگم مای دیتابیس 2 به نام مای دیتابیس 2 یک چی جور کو؟ یک دیتابیس کرییت کو. در آخرش میتونین که سیمیکالن هم بتین و اینجا بین ایره اکزیکیوت کنین. ببینین اگر اینجا ما بیایم مای دیتابیس سرچ کنم ببینین در قسمت ایره چون که نامایشان سیم است ایره اردوش در یک گروپ آورده و اینجا به نام مای دیتابیس و مای دیتابیس 2 ما تونستم که یک دیتابیس کرییت کنم. خب میایم از قسمت چگونه میتونم که یک دیتابیس ما دیلیت کنم. اگر بخوایم یک دیتابیس دیلیت کنم اینجا میایم سرچ میکنم این مای دیتابیس اردوش آورد. ما میخوایم اینی دیتابیس چی کنم؟ از بین ببرم. یک قسمت بتن دراپ داریم که ما میتونیم از استفاده کنیم. مثلا هر دو دیتابیس خودم میخوایم که دراپ کنم، از این میایم که دراپ. ببینین حالا اونم دیتابیس از اینجا اگر اینجا مای دیتابیس سرچ کنم دیتابیس ما از بین رفت. که شما توسط اینترفیس هم میتونید که یک دیتابیس دراپ کنین و یا هم دیلیت کنین. متوجه باشین که دیتابیس تا وقتی که دیتای زیاد داره هرگز کار نکنین. میایم اینمی کارو چطور میتونید توسط SQL کنیم. اول میایم یک دیتابیس کرییت میکنم چون که ما هر دو دیتابیس خود دیلیت کردم. میایم کرییت دیتابیس به نام مای دیتابیس و این اکزیکیوت میکنم. درست؟ این اکزیکیوت شد. میایم نوشته میکنیم که مای دیتابیس. ببینید مای دیتابیس آمد. خب حالا میایم چی میکنم توسط کیوری اینمی دیتابیس خود چی میکنم که ما دیلیتش میکنم. به خاطر دیلیت کردنش باید نوشته کنم که دراپ یعنی دراپ کو. دراپ هدفش این معنی که اگر انگلیسی معنیش کنیم دراپ به معنی یک طرف انداختن است. نام دیتابیس ما رو میتیم که مای دیتابیس. میگم اینمی دیتابیس با ما چی کو دیلیت کو. دراپ دیتابیس مای دیتابیس و اینجا وقتی که اکزیکیوت کنین اونمون دیتابیس ما چی شد؟ از بین رفت. خب اولین طریقه استپی بود که ما بتونیم دیتابیس کرییت کنیم. حالا دیتابیس کرییت کردنش فهمیدیم. ما میایم دوباره دیتابیس خود کرییت میکنم توسط کیوری. میگم کرییت دیتابیس و اینجا میایم نوشته میکنیم که مای دیتابیس. دیتابیس درست. خب حالا دیتابیس ما کرییت شد. میایم داخل دیتابیس ما که در داخلش چی هست. میبینیم در داخلش هیچ چیزی نیست. حالا میایم بعد از یاد میگیریم که چطور در داخل یک دیتابیس ما تیبل کرییت کنیم. تیبل به خاطر چی کرییت میکنیم؟ چون که دیتای ما تمامش در داخل تیبل ها استور میشه و تیبل ها متشکل از رو و کالم می باشه. درست است که کالم ها نامه های خود دیتابیس ما می باشه که نامه کالم های شیمانا که نیم آیدی فادر نیم و اینی چی داره به نام کالم میگه و دیتایی که در داخل از ذخیره میشه او را به نام رو میگه. خب ما میتونم از طریق اینترفیس هم یک تیبل کرییت کنم که اینجا که این دیتابیس باز کردین اینجا براتون میگه که میخوای یک تیبل کرییت کنی. ها مثلا ما میخوایم به نام student یک
تیبل کرییت کنم، نامش استودنت میمونم و اینجا میگم که چند دانه کالم داشته باشه. مثلا میگم که آیدی یکی، نیم، فادر نیم، کلاس 4 دانه. هر چقدر که شما کالم میخواین اینجا نوشته کردن میتونید. مثلا من میگم که 4 دانه باشه یا مثلا 3 دانه باشه. اینجا چی میکنم که گو کلیک میکنم. خب اینجا گفته اول نام کالم بده. مثلا میگم که اول نامش از آیدی. آیدی چی است؟ اینتیجر است. اینجا تایپش باید اسپسیفای کنیم که اینجا تایپ های مختلف داره. اینتیجر است، وارچار است، تکست است، دیتا است. اینتیجر به اعداد است، اعداد که اینجا براتون گفته که اعداد از 4 بایت اینتیجر هست که از رنج یک قدر تا یک قدر میگیره. بعضی گفته وارچار هست که لنتش از 0 تا 64 و 535 استرینگ در خود ذخیره میکنه که مکس لنتش است. دیگه اینجا تکست از تکست تا هر چقدر که بخواید میتونه که کاراکترها را در خود ذخیره کنه. یعنی این برای وی وارچار که است، این به خاطر متن‌های کوچک و تکست به خاطر متن‌های بزرگ استفاده میشه. دیت هست که دیت این تایم شما میتونید در داخلش ذخیره کنید. باز هر کدام از این از خود تایپ های مختلف داره. مثلا تاین اینتیجر است. چی فرق داره که اینتیجر رنجش کمه و چیز، مثلا 0 تا 255 میتونید در خود ذخیره کنه. دیگه قسمت اسمال اینتیجر است، میدیم اینتیجر است، اینتیجر است و بیگ اینتیجر است که نمی فقط تفاوتش در چی است، تایپش همون تایپ است، فقط دیگه براتون رنجش میگه که چقدر یعنی میتونه در خود ذخیره کنه. دسیمال است که اعداد اشاریه دار، فلوت هم اعداد اشاریه دار از دبل. دسیمال راستی اعداد حقیقی است، یعنی اشاری نیست. فلوت اشاری، دبل اشاری و ریال یا اعداد حقیقی است. بایت هست، بولین هست. بولین هدفش است که true و false که در دیتابیس 0 و 1 است که 0 false است و 1 خودش چی هست که true هست. دیگه دیت هست، دیت این تایم هست، تایم استامپ هست که در لاراول ما بیشتر از تایم استامپ استفاده میکنیم که ای در خود با جز از اینکه دیت این تایم ذخیره میکنه، تایم زون هم ذخیره میکنه که اینمی مثلا دیتا را که استور کردن از کدام تایم زون میباشه. تایم از ایر هست و اینمی رقم کاراکتر هست که گفته که رنجش چقدر ذخیره میکنه. وارچار هست و اینی تاینی تکست هست و این تمام فرمت هایی هست که ما بیشتر اینمی 4 فرمت استفاده میکنیم و با سایز های مختلف. خب ما میگم این اینتیجر هست. بعد از اون لنتش رو میتونم بگویم اگر اینجا مثلا اینتیجر انتخاب کردیم میتونم برش بگیم که لنتش مثلا تا میگم 200 آیدی را در خود ذخیره کنه. اگر لنت ندین خودش اتومات بای دیفالت همون لنت که یک اینتیجر داره اون را بر خودش اتومات میگیره. اما خوبتری است که به خاطر از که اگر چیزی را میفهمین که لنتش چقدر است، اینجا لنتش رو مشخص کنین. این یک اسپیس کم در دیتابیس میگیره. مثلا من میگم که 200 آیدی، اما اینجا آیدی مشکلی است که آیدی میتونه زیاد در خود ذخیره کنه. مثلا ما میتونیم 1 میلیون ریکارد داشته باشیم با خاطر با آیدی من لنت نمیتونم. دیگه اینجا بعضی آپشن های دیگه است که با دیتیلز براتون تشریح میکنم که چی هست. میایم دیگه چی میگم که نیم هست و اینجا میایم نوشته میکنم که کلاس هست. اینجا نیم چون که وارچار میباشه میگم 255 کاراکتر به خود ذخیره کنم و اینجا هم خود کلاس هم وارچار میگیریم و میگیم که 255 کاراکتر ذخیره کنه. اگر کلاس نیم 255 نیست مثلا در 50 هم میشه، خب ما برشون 255 میگیریم. اینجا ایره ذخیره میکنیم. وقتی که ایره ذخیره کردیم ببینیم تیبل ما کرییت شد. تیبل چی کردیم که ما کرییت کردیم. آیدی داره، نیم داره و کلاس داره. اگر ما بخوایم در این دیتای اضافه کنم میتونم از طریق اینترفیس بیایم در قسمت انسرت و اینجا مثلا بهش بگیم آیدی 1 مثلا احمد است نامش و کلاس مثلا فرست کلاس است. فرست کلاس درست. و این قسمت که گو بگیریم ببینیم همین دیتای ما ذخیره شد در خود دیتابیس در داخل تیبلش. درست. این از طریق اینترفیس بود. حالا ما میایم چی میکنیم که از طریق کاماند لاین ما چطور میتونیم که خود یک تیبل کرییت کنیم. میایم در قسمت MySQL و اینجا میگیم که در قسمت SQL میایم نوشته میکنیم میگیم کرییت کو یک تیبل، بعد از نام تیبل میتونیم مثلا ما استودنت جور کرده میایم یک نیم یک دانه و چیز به نام کلاس جور میکنم. اما کلاس که از یک فانکشن خود از کیوری های و چیز شده میتونه به خاطر این کلاسز میگیریم و اینجا تمام کالم های خود نوشته میکنیم. مثلا چی داشته باشه؟ اول کالم ما مثلا میگم که کلاس نیم هست. خب بعد از اون که اسپیس دادین برش تایپش میگین. تایپ از چی باشه؟ اینتیجر باشه، وارچار باشه. مثلا میگم که وار
4 باشه، درست است. و دیگه مثلا چی است؟ خب در اول آیدی داریم، راستی آیدی اینتیجر باشه، درست است. و میتونید توسط کامل جدا میکنین، نیم varchar باشه و دیگه فکر کنیم دیگه چیز نداره، آیدی و نیم داره کلاس و در آخرش سیمیکالن میتیم. میایم ایره اکزیکیوت میکنیم و اینجا اکزیکیوت. You have a syntax error version. خب بخاطر varchar اینجا باید چیزشون تعیین کنیم که 2705 هست و اوکی. ببینین این اکزیکیوت شد، کلاس ما هم اکزیکیوت شد. بعد از اینجا از قسمت انزرت من میتونم به این مثلا آیدی بتونم و اینجا بگیم که فرست یعنی اول. در قسمت تیبل کلاس هم جور شد، تیبل استودنت هم جور شد. این دو طریقه بود که ما تونستیم تیبل جور کنیم. یکی از طریق اینترفیس که ما میتونم اگر در دیتابیس بیایم اینجا میتونم که اینا کلاس هم هست، دیتابیس استودنت هم هست. از اینجا که ما بخوایم یک توسط اینترفیس یک تیبل دیگه کریت کنیم، اینجا نامش میتونم مثلا میتونم هر نامی که بخوایم برش بتونم، مثلا اسکول میتونم برش و اینجا وقتی گو کلیک کنیم دیگه تمام کالمایش اینجا دیفاین میکنیم و قسمت سیوش میکنیم کریت میشه. خب حالا من چطور یک میتونم دراپ کنم و هم دیلیت کنم یک سه از قسمت خود اینترفیس. اگر بیاین در قسمت مای دیتابیس اینجا سلیکت کنین و یک قسمت بیاین دراپش کنین، یک دانه را اگر زیاد رو میخواین دراپ کنین میتونین شما اردیش سلیکت کنین و از قسمت بگوین که دراپ به این که دیلیتش کن. خب ما میایم یک دانه را که از طریق خود اینترفیس دراپ میکنیم، میگم دراپ و یک قسمت اوکی. ببینین دیتابیس تیبل استودنت دیلیت شد، اما تیبل استودنت تیبل کلاس دیلیت شد اما تیبل استودنت مانده. میایم تیبل استودنت از طریق کیوری دیلیت میکنیم. به خاطر دیلیت کردن از طریق کیوری ما بسیار راحت نوشته میکنیم که دراپ بعد از اون نام تیبل. کوشش کنین که کیوری هایتان تماشا به اپر کیس یعنی حروف بزرگ نوشته کنین و بعد از اون نام تیبل که استودنت آخرش سیمیکالن. به قسمت وقتی که کردین اینجا بر شما میگه که آیا میخواین اکزیکیوت کنین؟ یس. ببینین امو تیبل ما چی شد؟ از بین رفت. از این طریق اول فهمیدیم که چطور دیتابیس کریت میکنیم، بعد از اون چطور تیبل کریت میکنیم.